دور برم رو نگاه میکنم، احساس میکنم توی سلول انفرادی هم که هیچ راه برگشتی ندارم. اگه برگردم راهو کلن باختم، اگه صبر کنم نگاهم کنم کل راهو باختم. تنها کاری که میتونم کنم ادامه دادنه. دقیقا این رودخونه اگه بخواد بیسته، اگه بخواد تسلیم بشه تبدیل مرداب میشه. منم میبرم ولی از جایی که بریدم باز بخیه میزنم، ادامه میدم چون هیچ راهی ندارم. باید ادامه داد، باید داوطلب رنج بود. یه مربی دارم خیلی بیرحم، یه مربی دارم هیچ رحمی بهم نداره. بدترین برنامه ها، بدترین تمرینات رو برام میچینه، حتی به روز استراحت هم نمیده. اون خودم. آره، اون مربی خودم. تلاش کنید، متوقف نشید. دنیا برای ترسوها نیست.